امشب در 24 مراسم هفتم مهران سماک به درگیری کشیده شد. شلیک به سوی شرکت کنندگان در مراسم هفتم او در بندر انزلی. مأمور معذور از بالا دستور جلاد مجبور سوراخ موش بخند. اعترافات اجباری یک هنرمند در جمهوری اسلامی. توماج صالحی علیه موسیقی حرف زد. افشای قطعات ساخت کانادا در پهپاد ایرانی شاهد. جاستین ترودو ضمن اعلام نگرانی شدید گفته کشورش تحقیق و پیگیری میکنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. ماموران امنیتی جمهوری اسلامی در مراسم هفتم مهران سماک در بندر انزلی به سمت شرکت کنندگان تیراندازی کردند. فضای گورستان انزلی ملتهب بوده و معترضانی که شعار میدادند در تلاش بودند تا از تیررس شلیک‌های مستقیم ماموران در امان باشند. در نقاط دیگر ایران هم امروز دانشجویان دانشگاه‌های بسیاری از جمله دانشگاه کردستان، علوم اجتماعی تهران، علامه طباطبایی و برق خواجه نصیر با تجمع در محوطه دانشگاه به بازداشت همکلاسی‌هاشون اعتراض کردند و علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. صحن دانشگاه شریف به دلیل حضور شهردار تهران محل مقابله و شعارگویی دانشجویان معترض در مقابل نیروهای امنیتی شده بود. دیکتاتور، مرگ بر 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 دیکتاتور. نصیر بیداره آبان ادامه داره. خواجه نصیر بیداره آبان ادامه داره. خواجه نصیر بیداره آبان ادامه داره. آزادی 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 بگو آزادی آزادی با تعلیق نمیشه. تعلیق بشه اینجا بیاره.
گروهی از دانشجویان رشته موسیقی دانشگاه هنر ترانه کوچه میزند صدا به آهنگسازی ادیب قربانی رو بازخوانی کردند. ویدیوهای رسیده همینطور حاکی از اونه که علاوه بر شماری از محلهای تهران در بعضی شهرهای دیگر هم مثل سنندج و کرج تجمعات اعتراضی برگزار شد. خیابون ستارخان دارن مردم رو با اسلحه میزنن و ببرنشون. در مهاباد هم مراسم 40 زانیار ابوبکری، مسعود احمدزاده، شاهو خضری، کبرا شیخه، سمکو مولودی و فرشته احمدی با حضور شماری از معترضان برگزار شد. از نیمه شب ایران هم گذشته، همچنان تصاویر بیشتری داره به دست ما میرسه که سعی میکنیم در طول برنامه بیشتر پخش بکنیم. از جمله در غرب تهران، در ستارخان و در گلبرگ تهران بنری از محمد رضا شاه پهلوی رو در وسط خیابان آویزان کردن عده‌ای از معترضان. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از
نیویورک با ما. آقای محمدی، چه باید بشه سرنوشت این داستان؟ برای اینکه علیرغم همه سرکوب‌ها، علیرغم همه احکام اعدام، علیرغم این بازداشت‌ها و اعترافات اجباری، همچنان می‌بینیم معترضان یک شب هم نیستش که به خانه‌ها برن، ادامه میدن، دانشجویان دارن ادامه میدن. مرحله بعدی، این سوال البته چندین بار در این مدت از مهمانان زیادی پرسیدم، ولی مرحله بعدی چه باید باشه؟ ببینید، انقلاب‌ها و جنبش‌های اجتماعی سیاسی یک ماراتون هستند، دوی سرعت نیست. به همین دلیل هم هست که این حرکت‌ها آغاز میشه، افراد نفسگیری میکنند، سعی میکنن بر خستگی‌های خودشون غلبه کنند و به تدریج اون ریتم رو پیدا میکنند. در ابتدای حرکت، یعنی اگر ما به 3 ماه گذشته نگاه بکنیم، نافرمانی عمومی همراه با اعتراضات عمومی و همراه با اعتصاب‌ها، اینا کم کم شکل گرفته. در 3 ماه گذشته اینها مرتباً عمیق‌تر و عمیق‌تر شده. یک خبرنگار ترک گزارش داده بود که از میان هر 7 نفر در تهران، نمیشه گفت این خبرنگار ترک دارای گرایش خاصی بوده، از میان هر 7 خانومی که در تهران دیده 6 خانوم بی حجاب بودند. اینها نشان دهنده این هست که این نافرمانی عمومی، نافرمانی مدنی داره عمق پیدا میکنه. در حوزه اعتصاب‌ها در اوایل شاید در یک شهر، در یک محله، اما هم در 24 تا 26 آبان و هم در 1-2 روز گذشته ما شاهد اعتصاب‌ها در بیش از 75 شهر و بیش از 25 استان بودیم. توجه بکنید که در ایران 2.5 میلیون مغازه هست و از اینها اگر چیزی در حدود حتی 1 میلیون، 1,500,000 تاشون هم بسته باشن، جمعیت قابل توجهی است در سراسر کشور. اینها همچنان که عمق پیدا کنه، ما کم کم به مراحل بعدی میرسیم که اعتصاب صنایع نفت و انرژی و گاز هست، بعد اعتصاب کارکنان دولت هست و بعد هم انواع و اقسام خدمات عمومی مثل حمل و نقل. اونها هست که در مرحله نهایی حکومت رو فشل میکنه و از کار میندازه. آقای محمدی، به هر دلیلی حکومت به نظر نمیاد تا اینجا تصمیم داشته باشه که هیچ امتیاز خاصی بده. همین چند روز پیش مثلا در چین دیدیم تظاهرات مشابهی بود سر یه موضوع دیگر، سر محدودیت‌های کووید، و حتی دولت بسیار تمامیت‌خواه چین هم یک امتیازاتی به معترضان داد. این که داره امتیاز نمیده جمهوری اسلامی، به نظرتون به نفع معترضانه برای اینکه کارو میتونن یکسره بکنن، یا فکر میکنید که شرایط رو دشوارتر میکنه؟ این به نفع براندازان هست. براندازان همیشه حرفشون این بوده در جمهوری اسلامی که این حکومت هیچ چیزی رو تغییر نمیده. به یاد داشته باشیم که بعد از خرداد 76 وقتی اصلاح طلبان پیروز شدن، آقای خاتمی رئیس جمهور شد، در طی 4 سال مرتباً این جمله از گوش مقامات نهادهای انتصابی و بیت رهبری و سپاه شنیده میشد که هیچ چیز تغییر نکرده. در این دوره هم حرفهای اینها این هست که هیچ چیز تغییر نکرده. ما حتی اگر در یک محدوده‌ای مثلا گشت ارشاد رو در یک چند روزی به خیابانها نیاوریم، در روزهای بعد به شکل دیگری تحت عنوان پلیس امنیت اجتماعی خواهند اومد، حجاب رو به شکل دیگری اعمال میکنیم. در هیچ مقطعی اینها با مردم از در سازش و مصالحه بر نیامدن. از همین جهت هم هست که همین 1-2 روز شعارهای براندازی و شعارهای سرنگونی بیشتر از ماه اول شنیده میشه. به نظر من جنگ فرسایشیه، حالا زمانش روشن نیست، اما حکومت هیچ قصدی برای سازش و کوتاه آمدن در برابر مردم رو نداره. ممنونم از شما مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک. رسانه‌های حکومتی ایران فیلمی چند ثانیه‌ای از اعترافات اجباری توماج صالحی خواننده رپ منتشر کردند. خبرگزاری تسنیم وابسته به سپاه پاسداران هم که این ویدیو رو منتشر کرده نوشته که توماج با انتشار فراخوان‌های مختلف برای شهرهای کشور در تبلیغ اعتراضات نقش داشته. در این ویدیو کوتاه آقای صالحی گفته موسیقی میتونه مولد خشونت باشه و بعد هم عذرخواهی میکنه. قبلا ایران اینترنشنال بر اساس اطلاعات اختصاصی خبر داده بود که توماج صالحی در زندان به شدت مضروب شده و صورت و گردنش آسیب دیدن. منابع ایران اینترنشنال همینطور گفتن که انگشتان دست این خواننده رپ شکسته و روزها بدون درمان رها شده بود.
عرفان پایدار خواننده از لس آنجلس با ماست. عرفان خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتی. طبیعتاً به دلایل روشن ما خود این فیلم رو پخش نمی‌کنیم، ولی میدونم که خودت دیدی. میخوام بپرسم اون لحظه که فیلم رو دیدی اولین واکنشت چه بود؟ اولین واکنش این بود که خب انتظار داشتیم همچین اتفاقی بیفته و چیزی که از فیلم به نظر من رسید اینه که ما نمیدونیم، که حقیقتش اینه که نمیدونیم این فیلم رو کی گرفتن دقیقاً، ولی میشه دید که نور ویدیو خیلی کمه و میشه که جراحت صورت توماج رو دید که کبودی چشمشو میشه دید و به نظر میاد جوری فیلم گرفتن که خیلی نشون نده و فکر میکنم تازگی گرفته باشن، چون کاهش وزن هم تو صورت توماج خیلی مشخصه و توی کلا بدنی مشخصه که وزنش خیلی کم شده و تو روزهای اول دستگیریش نبوده. در ترانه‌های او خیلی مشخص هست که نگاه سیاسیش چیه و تقریباً هر کسی که این ویدیو رو میبینه متفق النظرند که این یک اعتراف اجباری هست. چه فکر میکنی که چنین ویدیوهایی وقتی پخش میکنن رسانه‌های حکومتی چقدر تأثیر داره، چقدر اصلا به نفعشونه به ضررشونه؟ کسانی که میدونن و او رو میشناسن طبیعتاً میدونن که نگاه سیاسی او چه هست. والا اینا دیگه هیچ تأثیری نداره این ویدیوهایی که میدن بیرون. یعنی الان یه ویدیو واقعی هم کسی اعتراف کنه دیگه همه فکر می‌کنن الکیه، برای که انقدر این کارو کردن و کارنامه کاریشون نشون داده که کارشون اینه که به زور اعتراف میگیرن، شکنجه میکنن، اذیت میکنن. اینا واقعا تأثیری نداره روی ما. و توماج هم خب آهنگاش یه جوری بازتاب اتفاقاتی که توی جامعه میفته، یعنی صدای مردم چیزایی که توی آهنگاش میگفت و این برداشت که خشونت‌ها به خاطر آهنگ توماج بوده اصلا به نظر من حقیقت نداره و خشونت اصلی رو ما توی خیابون می‌بینیم از طرف نیروهای سرکوبگر، کسایی که میان توی خیابون اعتراض کنن، بدترین جور باشون برخورد میشه و همه کسایی که دستگیر میشن هیچکی با خاطر خوب بیرون نمیاد. هر کسی میاد صحبت میکنه، چیزایی که میگه همه شکنجه شدن، اذیت و آزار شدن توی دوران بازداشت، اجازه نمیدن خانواده‌هاشون ببینن و در اصل خشونت رو از طرف جمهوری اسلامی ما میبینیم بر تمام کسایی که صدای مخالفشون باشن. این ادعا که اصلا ترانه موسیقی میتونه عامل خشونت باشه چقدر خریدار داره به نظرت؟ برای اینکه همین در همین ایالات متحده آمریکا هم بسیاری از ترانه‌های رپ هستش که اصلا حتی رسما و خیلی عیان دعوت به خشونت ممکنه بکنه، ولی کار هنری هست و طبیعتاً مشکلی برای پخشش وجود نداره. بله، من با آزادی بیان مطلق موافقم توی هر زمینه‌ای و توی موسیقی هم همینطوره و اکثر جای دنیا هم همینطوره که میتونن صحبت کنن، هر چیزی توی آهنگاشون بگن و طرف مقابل میدونه که داره موزیک گوش میده و اون باعث نمیشه که بره حالا کار باعث خشونت مردم توی خیابون بشه و به نظر من باز میگم این خشونتی که میبینیم جوابی مردم از خشونتی که میبینن از طرف نیروهای سرکوبگر و از طرف جمهوری اسلامی. عرفان، میدونم تو خودت هم آهنگ‌های اعتراضی زیاد خوندی، ولی خب طبیعتاً خواننده‌هایی که در داخل ایران مثل توماج دارن کار میکنن در یک شرایط بسیار متفاوتی هستن. به عنوان کسی که از بیرون داری نگاه میکنی چقدر تحت تاثیر قرار میگیری وقتی اینقدر میبینی همکارانت دارن هزینه میدن برای بیانشون؟ خیلی باعث میشه که من بخوام خیلی چند برابر بیشتر کار بکنم، برای اینکه من خب توی مملکت آزاد زندگی میکنم، هیچ خطری تهدیدم نمیکنه و وقتی میبینم یه کسی مثل توماج واقعا دینش رو به مردم این مملکت ادا کرده، برای اینکه میدونست که میگیرنش، میدونست چه اتفاقی میفته، ولی همواره ادامه داد، هم تو موزیک هم توی خیابون و نشون داد که باعث همبستگی شد واسه کسایی که توی ایران هستن. اون خیلی مهمه، چون خیلی ما رو از توی ایران میبینن و خب میگن که خب طرف اونور دنیا نشسته داره صحبت میکنه، ولی وقتی یه کسی از نسل خودشون توی ایران فعالیت میکنه و میبینن باعث میشه که دلگرمی بگیرن و امید بیشتری داشته باشن. میدونیم که اون الان در بازداشت هست و طبیعتاً این اعتراف اجباری ازش پخش شده. فکر میکنی چقدر مهم هست که دیگران به خصوص همکارانش از جمله در خارج از ایران کسانی مثل تو صدای او باشند و اینو منعکس بکنن نه فقط در رسانه‌های فارسی زبان بلکه در رسانه‌های بین‌المللی؟ به نظر من خیلی مهمه، برای اینکه جمهوری اسلامی همیشه توی سکوت راحت‌تر جنایتاشو انجام میده، اینجوری بوده و هر وقت بیشتر خبر بوده، هر وقت بیشتر خبرسازی شده، به خصوص توی جامعه بین‌المللی، توی سوشال میدیا، جوری که خارجی‌ها هم ببینن همیشه خب تاثیر بیشتری میذاره، چون بعد کشورهای خارجی تاثیر بیشتری چی میگن صحبت میکنن راجبش و فشار بیشتر روی ایران میذارن و همیشه نشون داده که وقتی که بیشتر خبرسازی بوده و بیشتر مردم سعی کردن صدای کسایی باشن زندانیان سیاسی باشن، تا حداقل وقت بیشتری خریده شده و مقدار به اصطلاح جنایتاشون رو کمتر انجام دادن و فشار کمتری گذاشتن روی زندانیان. ممنونم از تو. عرفان پایدار، خواننده از لس آنجلس.
بر اساس گزارش‌های رسیده به ایران اینترنشنال، دادگاه انقلاب کرج حمید قره حسنلو از معترضین بازداشت شده رو به اعدام و فرزانه قره حسنلو همسر این پزشک رو به 25 سال زندان محکوم کرده. این دو نفر بعد از شرکت در مراسم 40م حدیث نجفی به اتهام نقش داشتن در مرگ یک بسیجی به نام روح الله عجمیان بازداشت شدند. در این پرونده قوه قضاییه 5 نفر رو به اعدام و 11 نفر دیگر رو به حبس‌های طولانی مدت محکوم کرده. 3 نفر از متهمان این پرونده زیر 18 سال دارند. دکتر رضا سعیدی رئیس بخش پیوند اعضا در دانشگاه ایالتی نیویورک و همکلاسی سابق حمید قره حسنلو از سیراکیوس با ماست. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیز میخوام واکنشتون رو به این حکم همکلاسی سابقتون بپرسم. با درود بر شما و تمام ایرانیان در سراسر پهنه گیتی، من از سال 1367 با حمید قره حسنلو آشنا هستم. ما با هم کلاسی بودیم در دانشگاه تهران و بسیار انسان مؤدب، آرام، متین، انسان دوست و میهن دوستی هست و ایشون میدونین از کسانی بوده که در جنگ ایران و عراق از این کشور کهن دفاع کرد و ما بعد از اینکه فارغ التحصیل شدیم من مدت زیادی از ایشون بی‌خبر بودم، چون هر کدوم بالاخره راه خودمون رفته بودیم و بعد شنیدم که ایشون در رشته رادیولوژی خدمت میکنه به مردم در کرج و همچنین چند سال پیش به عنوان پزشک رادیولوژیست نمونه در کرج انتخاب شد و یک گروهی را ما به همت ایشون و یه سری از دوستان تشکیل دادیم از حدود 5-6 سال پیش جهت مدرسه سازی در سراسر کشور و به همت ایشون موفق شدیم که چندین مدرسه در استانهای مختلف کشور به یاد اساتید به نام ایران مثل استاد بهادری، استاد یلدا یا دکتر مریم میرزاخانی تأسیس کنیم و متاسفانه چند هفته پیش من شنیدم که ایشون بازداشت شده و وقتی که پرسجو کردیم از دوستان که جریان چی بوده، گفتن که گویا ایشون در مراسم تدفین یکی از تظاهر کنندگان در کرج شرکت کرده و اونجا درگیری بوده که متاسفانه منجر به ضرب و شتم و قتل کشته شدن یکی از هموطنان که بسیجی مثلا بوده ایشون در اون جا دیده شده و اینجوری که دوستان میگن ایشون سعی داشته که کمک کنه به این بسیجی و حتی یک فرد روحانی هم در اون صحنه بوده که مورد ضرب و شتم به یه عده‌ای بوده و به ایشون هم کمک میکنه ولی متاسفانه همون شب یه سری از مامورین به خونه ایشون حمله میکنن و ایشون و خانومشون رو مورد ضرب و شتم قرار میدن به طوری که ایشون بعد از که به زندان میره مجبور میشن به زندان به بیمارستان منتقلشون کنن و آسیب‌های شدیدی در ریه‌شون بوده که بعد به تدریج درمان میشه و بعد در چنین که در دادگاهشون مطرح شده که ایشون در قتل این فرد شرکت داشته. با توجه به شناختی که من از حمید دارم و هر شناختی از هر پزشکی که پزشکان اصلا فلسفهشون اینه که جون آدم‌ها رو نجات بدن و واقعا من به هیچ وجه نمیتونم قبول کنم که حمید در همچین کاری شنیعی شرکت کرده باشه و منجر به قتل فردی شده باشه و ما بعد از اون بسیاری از پزشکایی در ایران و حتی در خارج کارزاری رو درست کردیم و این نامه رو نوشتیم به ریاست نظام پزشکی در ایران و خواستار یک دادرسی عادلانه برای ایشون شدیم و امیدوارم که این کار صورت بگیره و ایشون از این اتهامات مبرا بشه، چون با توجه به شناختی که من از حمید دارم و هر پزشک دیگه این به هیچ وجه نمیتونه ما بپذیریم که ایشون در قتل کسی شرکت داشته. چقدر در مورد روند دادرسی ایشون اطلاع دارید؟ آیا دسترسی داشته به وکیل؟ چطور بوده روند پرونده؟ والا با توجه من از طریق دوستان اطلاع دارم، چون متاسفانه این پرونده ها طوری هست که هر وکیلی نمیتونه ورود کنه به این پرونده و یه سری وکلای خاصی هستن که قوه قضاییه اعلام میکنه، وکلای تسخیری. تا اونجایی که من میدونم ایشون تمام اتهامات رو رد کرده، ولی اینکه واقعا چقدر به وکیل دسترسی داره نمیدونم. تا اونجایی که من میدونم ایشون خودش در دادگاه از خودش داشته دفاع میکرده و تمام اتهامات رو رد کرد
ممنونم از شما دکتر رضا سعیدی، رئیس بخش پیوند اعضا در دانشگاه ایالتی نیویورک و همکلاسی سابق حمید قره حسنلو از سیراکیوس. 10 سال بعد از حادثه آتش‌سوزی در مدرسه روستایی شیناباد، قربانیان این حادثه همچنان در حال دست و پنجه نرم کردن با صدمات روحی و جسمی ناشی از اون هستند. در این حادثه 29 دانش آموز قربانی حریق شدند، 2 دانش آموز بر اثر شدت جراحات جان باختند و 28 دانش آموز دچار سوختگی شدند. انگشتان دست 3 دانش آموز هم در این آتش‌سوزی قطع شد. والدین و خود دانش آموزان شینابادی به رسانه‌ها گفتند دولت اونها رو فراموش کرده و کسی علاقه‌ای به پیگیری درخواست‌ها و مطالبات درمانی این دختران نداره. حسین احمدی نیاز، حقوقدان از آمستردام با ماست. آقای احمدی نیاز، بسیار دردناک اینطور نیستش که بعد از این همه زمان هنوز اونها نتونستن به خواسته های اولیه‌شون هم برسن؟ من چون وکیل این دختران بودم میبینم و دیدم که چگونه در جمهوری اسلامی ایران این دختران که نمونه عینی زنان ستم دیده در ایران هستند مشمول بی‌عدالتی، ظلم، تبعیض و نابرابری قرار گرفتند. ببینید 28 دختر دانش آموز به علت بی‌مبالاتی، بی‌مسئولیتی، بی‌لیاقتی و بی‌کفایتی مسئولین جمهوری اسلامی ایران در یک روز سرد پاییز دچار آتش سوزی شدند. جمهوری اسلامی ایران مسبب این حادثه بود، اما هرگز به تکالیف خودش در قبال این دختران عمل نکرد. از دیگر سو قانون مجازات اسلامی جدید ماده 560 تصریحاً اعلام میکنه هرگاه دی زن مازاد بر اساس دی مرد باشه، دی زن نصف میشه، یعنی جنسیت باعث نابرابری دیه و نصف بودن یا تنصیف دیه میشه. این نمونه عینی ستم موجود در ایران علیه زنان هست. ما الان در جنبش زن زندگی آزادی قرار داریم. زنان برای احقاق حقوق خودشون، برای رفع تبعیض، ستم و نابرابری موجود دارن شعار میدن، اعتراض میکنن، کشته میشوند و در مقابل گلوله ها مستقیم قرار میگیرن. چون پرونده دختران شیناباد که من وکیلشون بودم نمونه عینی این موارد هست. این دختران 10 سال است زیر تیغ جراحی میرن. بیش از 1000 مورد عمل جراحی بر این صورت نازنین دختران صورت گرفته، اما هرگز این دختران به شکل اولیه خود باز نگشتند و پروسه درمان اینها هنوز تکمیل نشده. جمهوری اسلامی ایران بنا به دلایل عدیده‌ای مانع اعزام این دختران به خارج از کشور شد. خود قوه قضاییه و قانون در ایران ناتوان از احقاق حقوق دختران بود، چون قانون مانع این امر بود. چه بود آقای احمدی نیاز؟ توجیهشون چه بود که اجازه نمیدادن این دختران به خارج از کشور برن؟ نهادهای امنیتی اعلام می‌کردن اگر این دختران به خارج از کشور برن، میگن که زنان در 43 سال جمهوری اسلامی چنین چیزی هستند. اینها نمونه زنان در ایران هستند. این نشان از کارکرد مدیریت جمهوری اسلامی نسبت به زنان هست. ببینید کودکان شیناباد از رسانه برخوردار بودند که قسمتی از دیه برابر اینها رو تونستیم بگیریم فقط با کمک رسانه. دادگاه در ایران ناتوان و ضعیف بود. دادگاه در ایران هرگز به ما کمک نکرد که حقوق اینها رو بگیریم، بلکه رسانه ها. خود همین ایران اینترنشنال قرارن من گفتگو داشتم در باب وضعیت وحشتناک این دختران. اگر رسانه نبود این دختران به طور کامل فراموش می شدن و از بین می رفتن. صدها دختر دیگه در حال حاضر در ایران مثل این دختران زیر ستم قرار دارند و هنوز که هنوز از ماده 560 از قانون مجازات اسلامی بخش عمده ای از حقوق زنان را در ایران صرفاً به خاطر زن بودن داره پایمال میکنه. این نمونه عینی، عرض میکنم، دختران شیناباد نمونه عینی حقوق زنان ایران در جنبش زن زندگی آزادی است و امروز که سالگرد این حادثه شوم و دهشتناک است، نمونه عینی اینه که در این 43 سال بر زنان ایران در جمهوری اسلامی چه گذشته است. این دختران
روحشون، روانشون، زندگیشون پایمال شده به خاطر بی‌مسئولیتی، بی‌لیاقتی و بی‌کفایتی مسئولین جمهوری اسلامی. این دختران دوست دارن مثل مابقی دختران سراسر جهان شادی بکنن، دوست دارن علنگو در دست داشته باشن، دوست دارن گوشواره داشته باشن، موسیقی بزنن، اما اونها ناتوان از این امر هستند، چون شاد زیستن را جمهوری اسلامی ایران از اینها ستانده است و اونها افسوس فراوان که دادشون به هیچ جا نمیرسد. آقای احمدی نیاز، چون خودتون درگیر این پرونده بودید، آیا هیچ موقع موفق شدید که کسی رو یا نهادی رو یا ارگانی رو مسئول این اتفاق معرفی بکنید؟ من شکایت کردم در دادسرای محل وقوع جرم، اما خب سوابق در رسانه ها وجود داره. دادستان پیرانشهر بلافاصله مانع حضور من در پیرانشهر شد و حتی قصد بازداشت منو داشت که دختران شیناباد که اکنون این برنامه رو میبینن مانع این امر شدن. شوربختانه قوه قضاییه با همکاری نهادهای امنیتی مانع این امر شد. تلاش فراوانی کردیم که وزارت آموزش و پرورش به عنوان مسبب این امر پاسخگو باشه، اما هرگز این پاسخگویی صورت نگرفت. دولت جمهوری اسلامی چه در دولت احمدی نژاد، چه در دولت روحانی و چه در این دولت رئیسی مصوبات دروغین فراوانی داشت، وعده‌های فراوانی دادن، اما متاسفانه هیچ کدوم از اینها به منصه ظهور نرسید. درمان دختران به شکل قطره چکانی صورت می‌گرفت، چون به شکل منتبار و خفتباری به این دختران کمک می‌شد. این در حالی است که این تکلیف و وظیفه دولت ایران بود که این دختران را درمان بکنه. قانون مسئولیت مدنی به طور کامل در این زمینه دولت ایران را ملزم و مکلف به این امر میکنه، اما متاسفانه قانون در این زمینه ناتوان بود و دولت تن به مسئولیت خودش در قبال دختران شیناباد نمیداد. بازم تاکید میکنم داستان دختران شیناباد نمونه عینی از تبعیض، ظلم، بی‌عدالتی و بی‌مسئولیتی حکمرانان جمهوری اسلامی در قبال زنان، در قبال اقلیت‌ها، در قبال شهروندان ایرانی است. ممنونم از شما. حسین احمدی نیاز، حقوقدان از آمستردام هلند. جاستین ترودو نخست وزیر کانادا اعلام کرده از گزارش‌ها درباره پیدا شدن قطعات کانادایی در پهپادهای ساخت جمهوری اسلامی به شدت نگرانه. پیشتر مقامات اوکراینی و یک اندیشکده اروپایی گزارش داده بودند که در میان 30 قطعه ساخت شرکت‌های غربی به کار رفته در پهپادهای شاهد جمهوری اسلامی قطعات ساخت کانادا هم پیدا شده. آقای ترودو روز دوشنبه گفته دولتش با این شرکت کانادایی پیگیری میکنه که بفهمه دقیقاً چگونه اقلامی که قرار نبود به دست کسی مثل دولت ایران برسه به اونجا رسیده. نخست وزیر کانادا تاکید کرده که دولتش نمیخواد فناوری کانادایی به گفته او در جنگ غیرقانونی روسیه در اوکراین یا مشارکت ایران در اون جنگ استفاده بشه. این در حالی که کانادا تحریم‌هایی رو هم علیه جمهوری اسلامی به دلیل ارسال سلاح به روسیه در جنگ اوکراین وضع کرده. هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی با ماست. آقای حسنیاری، پیش از هر چیز اصولاً اصلاً آیا میدونیم که چه بخشی از این پهپادها مربوط هست به تجهیزات کانادایی؟ ببینید شرکت با درود به شما و شنوندگان بینندگان محترم برنامه شما، شرکت کانادایی تخصصش در زمینه رادار هست، در زمینه تکنولوژی های از این دست هست و به احتمال بسیار زیاد اونچه که این شرکت تلیسمان در این امر دخالت داشته به مسئله رادار مربوط میشه. و آیا این رادارها اصولاً کاربرد نظامی دارن فی‌النفسه، یعنی خرید اونها نیاز به مجوزهای خاص داره یا هر کسی مثلا در کانادا میتونه این رو بخره و از طریق کشور ثالث به ایران ببره؟ ببینید در این مورد به خصوص شرکت اعلام کرده و دولت هم همچنین که هیچ گونه محدودیتی برای فروش این تکنولوژی وجود نداشته و در نتیجه اونچه که مهم هست این است که شرکت تلیسمان اعلام میکنه که از اونجایی که محدودیتی نداشته در نتیجه این تکنولوژی رو فروخته، ابزار رو فروخته و نه مستقیما به جمهوری اسلامی،
ظاهراً جمهوری اسلامی یکی از کارهای بسیار بزرگی که انجام داده در طی چند دهه گذشته ایجاد شرکت‌های متعددی بوده در افسانه‌هات دنیا که این شرکت‌ها تحریم‌ها رو دور بزنن. به احتمال بسیار زیاد تعدادی یا یکی از این شرکت‌ها به چنین عملی دست زده و با جابجایی اون چیزی که خریداری شده و فرستادن اونها به کشورهای مختلف در نهایت از ایران سر درآوردن و همونطوری که در گزارش شما شنیدیم به گفته اوکراینی‌ها حداقل 30 کشور اروپایی، آمریکای شمالی از جمله کانادا قطعاتی رو به جمهوری اسلامی فروختن که این قطعات در این پهپاد به کار رفته و باز به گفته اوکراینی‌ها تنها قطعه یا تنها چیزی که در این پهپاد شاهد 136 وجود داره که از خارج خریداری نشده موتور پهپاد هست. بقیه تمام قطعات به کار رفته از خارج اومده و این به روشنی نشانه این امر هست که علیرغم ادعای جمهوری اسلامی که از نظر پیشرفت تکنولوژی به مرحله رسیده که توانسته این پهپادها رو بسازه، در نتیجه می شود نتیجه گیری کرد که چون این امری صورت نگرفته، این قطعات از خارج وارد شده، منتاج شده و در نهایت تبدیل شده به اون چی که روس‌ها در اوکراین به کار بردن. آقای حسنیاری، خب از تمام این مسائلی که مطرح شد اینطور به نظر میاد که این شرکت کانادایی اینطور نبوده که مثلا با سپاه پاسداران در تماس بوده باشه و اجناسش رو مستقیما فروخته باشه. اصولا این حرفی که نخست وزیر کانادا میزنه و اینکه میخواد ممانعت بکنه از رسیدن قطعات کانادایی به ایران برای استفاده در پهپادها چقدر امکان عملی داره؟ چون شکی ندارم بالاخره در همون تجهیزات سپاه پاسداران الان احتمالاً پردازنده های اینتل هست، روی کامپیوترهاشون احتمالاً ویندوز و مایکروسافت هست، احتمالاً تجهیزات تلفن‌های اپل و سامسونگ رو دارن، ولی خب اینها چیزایی نیستش که به راحتی بشه کنترل کرد ورودش رو به ایران، برای اینکه کشور پهناور هست با مرزهای گسترده. چقدر امکان عملی داره ممانعت از ورود این اجناس به ایران؟ به حرف شما کاملا درسته در مورد اینکه این شرکت به سپاه پاسداران جنسی رو نفروخته، منتها شرکت‌های متعددی که جمهوری اسلامی به وجود آورده اونها واسطه هستند. امر دیگری که بسیار مهمه به نظر من در مورد کانادا این است که هزاران نیرو از آن کسانی که به نوعی وابسته به جمهوری اسلامی هستند اینها در سالهای اخیر وارد کانادا شدند و به احتمال بسیار بسیار زیاد از اونجایی که مدارکی در این زمینه وجود داره پولشویی‌هایی انجام میشه توسط بعضی از این افراد و همینطور کارهای از این قبیل. اون چیزی که نخست وزیر کانادا در این مورد اعلام کرده که مانع از ارسال قطعات یا تکنولوژی‌های دیگری از جانب کانادا به سوی جمهوری اسلامی انجام خواهد شد این است که دقت بسیار بیشتری صورت بگیره، به احتمال بسیار زیاد قطعات دیگری، تکنولوژی‌های دیگری رو نیازمند بکنه دولت کانادا به گرفتن مجوز از دولت برای ارسال به کشورهای خارجی، به فروشندگان، به خریداران خارجی و به خصوص امر دیگری که به طور قطع انجام خواهند داد این هست که تحقیقات بسیار مفصل‌تری در مورد شرکت‌های خریدار و تماس‌هایی که این شرکت‌ها با شرکت‌های دیگر و یا با افراد دیگری دارن که در نهایت تا به امروز این قطعات رو به سپاه پاسداران رسوندن انجام خواهد شد که جلوگیری بکنه. منتها همونطور شما اشاره کردین از اونجایی که بسیار بسیار مشکل هست یک تحریم 100% رو علیه سپاه پاسداران و یا اینکه به طور کلی جمهوری اسلامی اعمال بکنن، در نتیجه می شود انتظار داشت که
چنین خطاهایی در آینده صورت بگیره. منتها از اونجایی که امروز به دلایل مختلف، به دلیل انقلابی که در ایران در حال شدن هست، بسیار دقت بیشتری صورت میگیره نسبت به اون چیزی که در ایران میگذره و یا مراوداتی که با ایران وجود داره. همچنان کشورهای غربی بسیار حساس‌تر شدن. چیزی که ممکن هست در آینده اتفاق بیفته و که از دست که دولت‌های خارجی خارج باشه این هست که چین وارد این صحنه بشه یا وارد کننده قطعات بشه چین و بعد صادر کننده اونها به جمهوری اسلامی و یا اینکه به طور رأساً خود در ساخت این پهپادها به جمهوری اسلامی کمک مستقیم بکنه که خب در اون زمان کشورهای غربی نمیتوانند کاری بکنن مگر اینکه اتحادی به وجود بیاد، یعنی نظیر اتحادیه اروپا که تحریم‌هایی رو بر علیه دولت و یا اینکه شرکت‌های چینی اعمال بکنن که بتوانند به نوعی مانع ارسال چنین تکنولوژی‌های چنین قطعاتی به جمهوری اسلامی بشوند. منتها جمهوری اسلامی تا به حال در این زمینه کارهای بسیار بزرگی انجام داده از دید خود، یعنی ایجاد شرکت‌های مختلف، هزینه کردن میلیاردها دلار برای دور زدن تحریم‌ها و همینطور ارسال تسلیحات خود به مشتریان خود در منطقه حوثی‌ها در یمن، حزب الله، رشت شعبی و همینطور دولت روسیه. ممنونم از شما. هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی. وزیر خارجه آمریکا در گفتگو با وال استریت ژورنال گفته برخورد جمهوری اسلامی با معترضان و اعمال محدودیت بر پوشش یا گفتار شهروندان نشانه ضعف جمهوری اسلامیه. آنتونی بلینکن گفته جمهوری اسلامی درکی عمیقاً ناقص از مردم و خواسته هاشون داره و به جای تلاش برای فهم مردم دولت‌های خارجی رو ملامت میکنه. بلینکن همچنین با اشاره به مسئله تعطیلی گشت ارشاد گفته آمریکا گزارش‌های مغایر و متضاد با گفته‌های جمهوری اسلامی دریافت کرده. در واکنش‌های مقامات آمریکایی به اعتراضات ایران، جاش هالی سناتور ایالت میزوری در گفتگو با آرش علایی خبرنگار ما درباره آینده اعتراضات سراسری در ایران گفتگو کرد. من نمیدونم. من در مورد جامعه ایران چیزی نمیدونم. بنابراین نمیتونم آینده این اعتراضات رو پیش بینی کنم. ولی ما نباید اقدامی بکنیم که به جمهوری اسلامی کمک کنه و هر چه در توان داریم برای اعلام همبستگی با معترضا انجام بدیم و به جهان بگیم آمریکا به قدرتمند شدن این رژیم کمک نخواهد کرد. خواسته ها، تلاش ها و اهداف این رژیم بدطینت و خصمانه است و من فکر می کنم دولت بایدن نباید با اونها مذاکره کنه. بخشایی از گفته‌های جاش هالی بود، سناتور ایالت میزوری در گفتگو با همکارم آرش علایی که همین حالا از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، آقای هالی در گفتگو با تو گفته که نباید ایالات متحده با ایران مذاکره بکنه، ولی حرفای اخیر آقای بلینکن همچنان بوی این رو میداد که انگار به دنبال احیای برجام در ته ذهنشون هستن. حداقل وزیر امور خارجه آمریکا اینو تکذیب نکرده، این نگفته است که اوکی ما دیگه نمیریم سراغ مذاکره با جمهوری اسلامی. هنوز یک سیاست شاید یکی به نعل یکی به میخ، فعلا میگوین تمرکزشون روی اعتراضات در ایران هست، ولی در این حال نمیخوان از دیپلماسی هم جدا بشن و هنوز باور دارن که دیپلماسی بهترین راه حل رسیدن به نتیجه در مورد بحران اتمی جمهوری اسلامی است. ببین فرداد، امروز با دو تا از سناتورهای جمهوری خواه هم صحبت کردم. هنوز کنگره منتظر این هست که کنگره جدید بیاد، سناتورهای جدیدی که قرار اضافه شن در مجلس نمایندگان. می‌دونیم جمهوری خواه کنترل در دست گرفتن. صحبتایی هم که من با آقای جاش هالی کردم، سناتور ایالت میزوری از حزب جمهوری خواه، چندین بخشش راجع به گشت ارشاد بود. ایشون گفت اصلا به حرفای جمهوری اسلامی اهمیت نمیده و هیچ کدومشون رو باور نمیکنه در این مورد. و یک جایی هم آقای جاش هالی در صحبتش حمایت کرد از اینکه یک تحقیقات بخواد انجام بده، کمیته تحقیقی بخواد کنگره آمریکا تشکیل بده برای اینکه بخواد ببینه که جنایاتی که احتمالی که جمهوری اسلامی انجام داده در طول این اعتراضات ابعادش چیست. اما با سناتور دیگر جوان جمهوری خواه هم من صحبت کردم، سناتور تادیانگ از ایالت ایندیانا. او هم در مورد اعتراضات ایران به بخشایی از گفتگوی من با سناتور تادیانگ گوش کنید.
من در کنار مردم ایران هستم و از اونها حمایت میکنم. فکر میکنم اونها باید به تلاش خود برای رسوندن صداشون به جهان ادامه بدن. مردم ایران به وضوح در روزهای گذشته موفقیت‌هایی داشتن، مثلا در مورد مسئله حجاب اجباری و حداقل حذف موقت گشت ارشاد. این جای تشویق داره. اینا فرصتاییه که معترضین میتونن به عنوان پله‌ای برای رسیدن به موفقیت ازش استفاده کنن. فارغ از پاسخ‌های مقامات آمریکایی چه در کنگره چه در کاخ سفید، به نظر میاد که بالاخره تمرکز قابل توجهی دارن الان روی اعتراضات در ایران. ببین خب این تمرکز رو کی به وجود میاره؟ فردا این تمرکز رو مردمی دارن به وجود میارن که تو خیابونا دارن به اعتراضشون ادامه میدن. الان نه، دولت آمریکا تمرکز اولیش، اولویت اولش اعتراضات ایران نیست. مشکلات داخلی دارن، کنگره جدید داره میاد، مشکلات در اوکراین هست، داستان چین هنوز ادامه داره و الان میبینیم اعتراضات اونجا هم حالا خاموش نشده. دولت کمونیستی چین داره عقب نشینی میکنه. بنابراین یک رنگین کمانی از مشکلات مختلف رو دولت آمریکا و کنگره آمریکا باش روبرو هستن. اما چه چیزی باعث میشه که این مقامات آمریکایی بخوان پاسخ بدن یا در این مورد صحبت بکنن؟ اعتراضات مردمی که کف خیابان هستن، اعتراضات ایرانی‌هایی که در آلمان زندگی میکنن، در کانادا زندگی میکنن، در آمریکا زندگی میکنن، نامه مینویسن. من میدونم بعضی ازشون نامه‌هایی که به سناتورهای خودشون میفرستن واسه من فوروارد میکنن و تعقیب میکنن این داستان‌ها رو. بنابراین باعث میشه که اینجا یک دولتی است، دولت دموکراتیک است، یک دولتی که از مردم برمیاد. بنابراین ایرانی آمریکایی هایی که رأی میدن برای سناتورها اینجا مهمن. باعث میشه این سناتورها بالاخره به واکنش وادار بشن به نوعی، نه اینکه حالا قبلش هم به خیلی هاشون در این زمینه مثلا جمهوری اسلامی حمایت کرده باشن. اما مسئله اصلی این است که هنوز داستان برای دولت آمریکا و کنگره آمریکا مشخص نشده که مرزشون کجاست. صحبت کردن و اون چیزی که به عنوان حمایت یا ایستادن در کنار معترضین ایرانی ازش ذکر میشه خوب است، ولی من از ایرانی‌های آمریکایی اینجا میشنوم که میگویند که دولت بایدن باید بیشتر از فقط حرف زدن کاری رو انجام بده و کارهای عملی انجام بده. در زمینه اینکه بخواد اینترنت آزاد به معترضین ایرانی برسونه، در زمینه اینکه بخواد خیلی از این اقوام و قوم و خویش‌ها و آدمایی که نزدیک به حزب پاسداران هستن در آمریکا تحصیل میکنن، در کانادا تحصیل میکنن، در اروپای غربی یا استرالیا تحصیل میکنن، اینا رو بالاخره رسوا بکنه حداقل، اگر نمیتونه بندازتشون بیرون و یک جوری یک فشاری وارد بکنه که فشار عملی باشه، بیش از این که فقط بخوان حرف بزنن در این باره و بخوان بگوین که اوکی الان ما چون معترضین ایرانی این اعتراضشون رو دارن ادامه میدن پس ما هم میایم یک واکنشی نشون میدیم برای اینکه بخوایم در واقع معرکه رو خالی نکرده باشیم. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. شبکه خبری آی24 اسرائیل به سندی دست یافته که نشون میده مقامات عربستان سعودی به دنبال عادی‌سازی روابط با اسرائیل‌اند. به گزارش این شبکه، عادل الجبیر، وزیر مشاور در امور خارجه، در جلسه‌ای که اخیراً با یهودیان ساکن ایالات متحده داشته گفته مسیر روابط سعودی اسرائیل به سمت عادی‌سازی پیش میره، اما برای به ثمر رسیدن به زمان بیشتری نیازه. در این جلسه گفته شده که از ایالات متحده و غرب انتظار میره سعودی‌ها رو در پیشبرد اهداف اصلاحاتی بن سلمان حمایت کنند. سندی که به دست شبکه خبری آی24 در اسرائیل رسیده همچنین فاش میکنه که بن سلمان از آمریکا 3 خواسته داره. این خواسته ها تایید و تاکید بر اتحاد ریاض واشنگتن، تعهد به عرضه تسلیحات به سعودی و موافقت با برنامه ریاض برای استفاده از ذخایر اورانیوم برای یک برنامه هسته‌ای غیرنظامی محدود خوانده شده. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ماست. آقای متین، زمزمه هایی بوده، تازگی هم نداره، در چند سال گذشته به خصوص بعد از عادی شدن روابط امارات متحده عربی رو بحرین حرفش بوده، آسمانش رو عربستان باز کرده، ولی چقدر فکر می‌کنید این ذائقه الان در داخل عربستان سعودی وجود داره برای عادی کردن کامل روابط با اسرائیل؟ ببینید، این خواسته هایی که عربستان مطرح کرده شما هم اشاره کردید و اینکه اصلا در این خواسته ها
هیچ اشاره‌ای به فلسطین نشده. هر سه خواسته به طور مستقیم و غیر مستقیم مربوط هست به رابطه پرتنش بین ایران و عربستان، هم در رابطه با تأکید بر اتحاد استراتژیک عربستان و آمریکا، در رابطه با اینکه عربستان خواسته که فروش سلاح به عربستان از سوی آمریکا طوری باشه که گویی عربستان در واقع یک عضو ناتو هست، و همچنین این موافقت با تأسیس یک نیروگاه هسته‌ای. همشون مسائلی هستن که در واقع به رابطه عربستان و ایران برمیگرده. عربستان در چند سال اخیر خیلی مایوس بوده از نوع برخورد ایالات متحده در رابطه با تهدیدهایی که از جانب ایران احساس کرده در اون حمله به تأسیسات نفتی عربستان، کلا در رابطه با برنامه هسته‌ای گوش دادن به مواضع عربستان. این باعث شد که ما دیدیم در جریان بحران اوکراین در اوایل که آمریکا اصرار داشت عربستان تولید نفتش رو بالا ببره که قیمت انرژی پایین بیاد، عربستان از این سر باز زد تا به آمریکا یادآوری بکنه که جایگاه و نقش عربستان در اقتصاد جهانی و اقتصاد کشورهای غربی و آمریکا تا چه حد مهم هست. الان به نظر میرسه اونها فکر میکنن در موقعیتی هستن که بخوان که این درخواست‌ها رو مطرح بکنن و در قبال اون هم روابطشون رو به اصطلاح با اسرائیل عادی بکنن که برای خب هم دولت آمریکا پیروزی در سیاست خارجی محسوب میشه، برای اسرائیل بسیار مهم هست با توجه به قراردادهای به اصطلاح آبراهام که قبلا منعقد شده. خب کل حاشیه جنوبی خلیج فارس به نوعی همسو میشن با غرب و اسرائیل در رابطه با ایران. آقای متین، ولی حتی اگر دولت عربستان بخواد چنین کاری بکنه، چقدر به نظرتون میتونه بر افکار عمومی داخلی فائق بشه؟ برای اینکه همین یکی از خبرنگاران همین شبکه آی24 اتفاقا در جریان بازی‌های جام جهانی میگفتش که در دوحه قطر بسیاری از ایرانی‌ها میومدن، خیلی هم خوش برخورد بودن با رسانه اسرائیلی، اما شهروندان سعودی الزاما اینطوری نبودن. نمیخوام اینو حالا تعمیم بدم به کل عربستان سعودی، ولی میدونیم که بخش قابل توجهی از افکار عمومی در عربستان شاید آمادگیش رو نداشته باشن. چقدر فکر می‌کنید کار دشواری داره دولت عربستان برای متقاعد کردن شهروندان خودش؟ بله، خب قطعا این کار آسونی نیست و همین که مقامات عربستانی میگن که زمان لازم هست و به سرعت این ممکن نیست، خب حاکی از این همین چالش هاست. ولی در این حال میدونید که این به اصطلاح تحول در سیاست خارجی عربستان هم در رابطه با آمریکا با مواضع سختشون، هم در رابطه با اسرائیل به اصطلاح مواضع نرمشون همگام هست با یک سری اصلاحات خیلی مهم اجتماعی و فرهنگی در داخل خود عربستان. و خب امید شاید رهبران عربستان به این هست که ترکیبی از ادامه سطح زندگی رفاه بالایی که شهروندان عربستان دارن به اضافه یک سری آزادی‌های فرهنگی اجتماعی به خصوص در عرصه حیات اجتماعی زنان باعث بشه که خب این مخالفت‌ها کمتر بشه و در این حال اونا میتونن به اصطلاح مواضع اصولیشون رو در رابطه با مسئله اسرائیل و فلسطین کماکان حفظ بکنن، به نوعی بدون اینکه الزاماً مانند گذشته همه چیز رو موکول به اون مسئله بکنن. این یک ترکیب به اصطلاح ظریفی است که خب باید دید چقدر سیاستمداران عربستانی میتونن ترسیم بکنن در عرصه داخلی و خارجی. یک طرحی ملک عبدالله داشت، حتما به یاد دارید، در مورد تشکیل دو کشور فلسطینی و اسرائیل. فکر می‌کنید که اون طرح که هنوزم دست کم از منظر سعودی ها به گمانم سر جاش باقی هست، چقدر میتونه کارو دشوارتر بکنه برای عقب نشینی احتمالی؟ خب میتونید مسئله تشکیل دو کشور در واقع الگویی هست که جامعه جهانی کماکان بهش به اصطلاح پایبند هست، حداقل در حرف. ولی واقعیت این است که در عالم عمل خود فلسطینی‌ها هم بخش بزرگشون به این نتیجه رسیدن که با توجه به گسترش شرکای یهودی‌نشین در کرانه غربی و عدم وجود به اصطلاح تداوم جغرافیایی کشور فلسطینی که قراره بر اساس این طرح تشکیل بشه، اساساً تشکیل دو دولت به شکل فزاینده تقریباً غیر ممکن هست، چون اخراج مثلا 1.5 میلیون شهرک نشین در کرانه غربی بسیار غیر ممکن است. برای هیچ دولت اسرائیلی این قابل به اصطلاح انجام نیست. در نتیجه ما می‌بینیم که در محافل حتی به اصطلاح رادیکال فلسطینی بحث یک کشور با دو ملت به صورت فزاینده‌ای داره در واقع جاشو باز میکنه. این که در آینده این به اصطلاح به اجندای بین‌المللی هم برسه هنوز خیلی مونده تا اون زمان، ولی هیچ بعید نیست که اگر این صورت بگیره به اصطلاح کار برای کشورهای عربی هم راحت‌تر است، به نوعی که بالاخره با واقعیت به اصطلاح زنده اون که فلسطین و اسرائیل همخوانی بیشتری خواهد داشت. ممنونم از شما کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون. و ممنونم از شما که ما رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید به پایان می‌بریم.